نوبتی هم باشه نوبت دلمه برگه. با این روش دلمه رو راحت بپیچ و فوت و فندش رو یاد بگیر. با اکوکوک همراه باشید. داخل قابلمه 2 پیمانه برنجی که از 2 ساعت قبل باید خیس می کردید و بریزید. باید نصف بند انگشت آب روش باشه. 1 قاشق چایخوری نمک اضافه کنید و بذارید نیم پز بشه. چون آبش کمه به حالت نیم پز در میاد. وقتی آبش کشیده شد از روی حرارت بردارید. داخل 1 قابلمه دیگه 1.5 پیمانه لپه‌ای که 2 ساعت خیس خورده رو بریزید. آب اضافه کنید و اجازه بدید بپزه. کف روش جمع کنید. عزیزان باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. تا جایی بپزه که وقتی بین 2 انگشت فشار میدید له بشه. داخل تابه روغن بریزید. 2 عدد پیاز خرد شده اضافه کنید و تفت بدید. وقتی سبک و طلایی شد 500 گرم گوشت چرخ کرده بریزید و تفت بدید. رنگ گوشت که عوض شد 1 قاشق چایخوری نمک و فلفل سیاه، 2 قاشق چایخوری زردچوبه بریزید و هم بزنید. از روی حرارت بردارید. 1 لیوان زرشک، 1 قاشق غذاخوری ترخون، شوید، مرزه خشک، نصف پیمانه سبزیجات معطر تازه خرد شده اضافه و ترکیب کنید. میتونید از سبزی خشک و تازه یکیشو بریزید. برنج پخته شده، لپه پخته شده رو هم بریزید و هم بزنید. دو قاشق غذاخوری شیره انگور که سلیقه‌ایه و قابل حذفه اضافه و مخلوط کنید. شیره انگور شیرینش نمیکنه اما طعم خوبی بهش میده. دم برگ‌های مو رو جدا کنید. کف قابلمه‌ای که روغن ریختید 2 لایه برگ بچینید. این کار باعث میشه دلمه پایینی‌ها نسوزه. 2 تا برگ رو داخل قالب مافین یا پیاله کوچیک یا هر قالبی که دارید بذارید. حتما پشت برگ روی سطح کارتون باشه. دو قاشق از مواد بریزید و خوب فشار بدید. برگ رو از یک طرف به این صورت جمع کنید. از قالب برگردونید. توی قابلمه بذارید. همه رو به همین صورت درست کنید و چفت هم کف قابلمه بچینید.
مخلوط روغن، آب و آبقوره یا سرکه از هر کدوم 1/4 پیمانه روی دلمه ها بریزید. یه بشقاب هم روشون بذارید تا سنگینیش باعث بشه که دلمه ها فرمشون رو از دست ندن. در قابلمه رو نیمه باز ببندید تا رنگ دلمه تیره نشه و رنگ سبزشون حفظ بشه. بذارید 2 ساعت دم بکشه. داخل ظرف بکشید. با ربی که داخل کره تفت دادید و پیاز داغ تزیین کنید. بفرمایید، غذای لذیذ و خاطر انگیزمون هم آماده شد. برنج داخلش رو ببین، اصلاً له نشده. شما دلمه رو با چه روشی درست میکنید؟ لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.